وقتی فکر میکنی همه چیز سر جاشه، یه اتفاق ناگهانی کافیه تا کل معادله زندگی از نو نوشته بشه. درود، دیبا نوروز نژاد هستم. به قسمت 31 سریال شهر دور خوش اومدین. لطفاً کانال رو سابسکرایب کن که ما رو گم نکنی. جهان از دیدن برادرش روی تخت خیلی هیجان زده میشه و شروع میکنه به ناراحتی و گریه کردن. ولی بعد داستان رو از زبون وورگون، دوست بوران که توی رستوران بوران کار میکرده و محافظش شده بوده میشنوه. وورگون میگه بوران به من گفته بود که اگر اتفاقی برام افتاد و نمردم منو مخفی کن. وقتی که بوران تصادف کرد آلیا بیهوش شده بود و یکی از پرسنلم همراهم بود. بورانو گذاشتیم توی ماشین خودم و بعدش هم من سر پرسنلم عمر رو با میله تیکه تیکه کردم. شوهر زنی که سراغشو میگرفتیم. لباسای عمر رو در آوردم و کارت شناساییش رو گذاشتم پیش بوران. لباس و کارت شناسایی بورانم گذاشتم پیش عمر. حامادا هنوز به هوش نیومده بود و به آمبولانس زنگ زدیم و بعدش بوران از اونجا دور کردم. توی بیمارستان خصوصی توی کانادا بستریش کردم و 6 ماه توی کما بود. بعدش هم زندگی نباتی. جهان میگه پس چرا سکوت کردی و به ما خبر ندادی؟ وورگون میگه خود بوران اینجوری گفته بود که به کسی خبر ندم. مهلتم توی کانادا تموم شد و مجبور شدم بیارمش استانبول. آلیا منو نمیشناسه. جهان که دیگه مغزش نمیکشه میره توی بالکن و به مظفر میگه باید ببریمش رو به همه خانواده‌ام میگم. ولی مظفر بهش اصرار میکنه که نه، به زن داداش اینا نگو، بذار وقتی که به هوش اومد به همه بگو، شاید زنده نمونه. آلیا نگران جهان میشه و هرچی بهش زنگ میزنه جهان جواب نمیده. جهان میره داخل به وورگون میگه از اینجا میبریمش و تو هم با ما میای. وورگون میگه اگرم نمیخواستین من میومدم و ولش نمیکردم. جهان میگه میبریمش توی شرکت و اونجا ازش محافظت میکنیم. باید جلوی چشممون باشه. دنیز توی آشپزخونه است و صداقت میاد سر پرسنلش داد و بیداد میکنه که این کارا چیه؟ اینا رو جمع کنین، سالگرد بورانمه. وقتی بچه متوجه میشه ناراحت میشه و آلیا به پاکیزه میگه بچه رو ببر. با صداقت درگیری لفظی پیدا میکنن و صداقت میگه تو نمیخواستی به بچه چیزی بگی، برای خودت هم مهم نبود که سالگرد فوت شوهرته. آلیا میگه من سر فرصت به بچه میگفتم. درست نیستش که از هر فرصتی برای زخم زدن به بچه من استفاده میکنی. اگر از اینجا بیرون نرین میرم کلانتری. شاهین وقتی میاد خونه و میبینه که ناره نیست و مادرش هم خبر نداره، نگران میشه و وقتی به ناره زنگ میزنه و میفهمه که اون رفته امارات، میگه من تا 1 ساعت دیگه میام اونجا اگر نیای بیرون. ناره میگه نه، من اومدم اینجا با مادرم صحبت کنم. وقتی صداقت میاد، ناره ازش سوال جواب میکنه که تو چرا رفته بودی و اون زن رو چرا کشتی؟ صداقت میگه تو خوب میدونستی که من چی کار میکنم و زنگ زدی. اگر اجمل میفهمید که پدر بورانه قیامت به پا میشد. اون وقت تو هم نمیتونستی کنار شاهین بمونی. من باید جلوی اون زن رو میگرفتم. من قاتل نیستم. قاتل اون ابلیسته که پسر منو در حالی که بیگناه بوده کشته. ناره میخواد برای سالگرد برادرش توی امارات باشه و صداقت بهش میگه اون روزی که از اینجا گذاشتی رفتی باید فکر اینجاشو میکردی. یا برمیگردی توی امارات و همه چیز مثل قبل میشه یا اینکه از اینجا میذاری میری بیرون. موقعی که ناره داره میره آلیا یکم بهش دلداری میده و بعدم بهش تلفن میشه که یه مورد اورژانسی زایمان داری و باید بیای بیمارستان. جهان و اکیپش بورانو از استانبول میارن به میدیات. توی فرودگاه کایا که رفته بوده دنبالشون متوجه میشه که بوران زنده است. توی مسیر ایست بازرسی دارن و آلیا هم توی ایست میمونه. وقتی پیاده میشه از اون دور جهان اینا رو میبینه و براشون دست تکون میده و میره نزدیک و جهان رو بغل میکنه و ازش میپرسه چرا بهم خبر ندادی؟ خوش اومدی. جهانم مونده که حالا باید با این وضعیتی که بوران داره چیکار کنه. نمیتونه مثل سابق باهاش گرم باشه. میگه فرصت نشد و مشکلات زیاد کاری داشتیم. وقتی که میخوان بیان در ماشین رو باز کنن، جهان آلیا رو میفرسته بره که چیزی نبینه. شبونه بوران رو میبرن به زیرزمین شرکت. وقتی ناره میاد خونه، شاهین از دستش عصبانی و بهش میگه رفتی به مادرت بگی که چرا مینه رو کشته؟ فیدان حرفاشونو میشنوه و شروع میکنه به داد و بیداد کردن و اجملم میاد پایین و میگه شماها به من میگفتین قاتل. الان شماها چی شدین؟ یه لحظه وایسا ببینم کی بهت گفته که ما قرار داریم؟ از کجا فهمیدی؟ شاهین میگه من گفتم. اجمل میگه خدا لعنتت کنه و یه کشیده میزنه تو گوش پسرش. شاهین میره توی اتاق و نارم به دنبالش.
غرور شاهین له شده و نمیخواد صحبت کنه. ناره میگه از اولم ازدواج ما اشتباه بود. اونا حق داشتن. شاهین میگه هیچی اشتباه نیست. ولی من بین دوتا آتیش گیر کردم. توی هر فرصتی تحت فشارم میذارن. من فقط یه چیزی میدونستم. اونم تو بودی. به خاطر سکوت کردم و سیلی خوردم. ولی تو سکوت نمیکنی. من دیگه به همه چی شک دارم. حتی به خودم. باید به هم بگی که مینه چه رازی رو میدونسته. بگو. ناره میگه چیزی هست که نمیتونم بهت بگم. اگر بگم همه چیز از هم میپاشه. معذرت میخوام. خداحافظی میکنه که بره ولی شاهین بغلش میکنه و اصرار میکنه که نرو. وورگون میخواد ریش بوران رو اصلاح کنه که جهان میگه خودم انجام میدم و با بغض و اشک داره این کار رو انجام میده. وقتی آلیا زنگ میزنه کایا ماشین ریشتراش رو ازش میگیره و آلیا از عمو فهمیده بوده که اونا توی شرکتن و نگرانش شده. جهان میگه جلسه داشتیم و طول کشید و یکم دیگه میایم. وقتی میان خونه آلیا و صداقت میخوان بدونن که چی شده و کایا میگه با شرکت‌های پخش کننده به مشکل خوردیم ولی حل میکنیم. صداقت میگه سالگرد بورانه ولی ناره حق نداره که بیاد توی مراسم شرکت کنه. جهان چیزی نمیگه و میره به بچه سر میزنه و عکسایی توی اتاق بوران رو نگاه میکنه. وقتی میاد پیش آلیا از آلیا میپرسه که روز چطوری بوده ولی خودش چیزی نمیگه. هرچی آلیا پرسجو میکنه جهان بیشتر سکوت میکنه. آلیا فکر میکنه که به خاطر سالگرد بورانی که نسبت بهش اینقدر سرد شده. جهان کلافه میشه و میره توی بالکن و آلیا هم که به دنبالش رفته جهان بهش میگه چیزیم نیست. یکم کلافه هستم. خوب میشم. صداقت میاد به آلیا تیکه میندازه که دیدی به خاطر بورانه؟ صبح زود جهان رفته شرکت و وقتی که صداقت با آلیا تنها میشه میخواد بدونه که اونا شب رو کنار هم بودن یا نه و باز دوباره تیکه هاشو شروع میکنه. وقتی جهان میره پیش بوران وورگون متوجه میشه که جهان و آلیا به خاطر وصیت بوران با هم ازدواج کردن. لطفاً اگر تا اینجا ویدیو رو دوست داشتین لایک کنین. کایا داره ایپک رو میرسونه دانشگاه و ایپک از اینکه کایا بهش زنگ نزده و خبر نداده به که کجاست و باهاش سرد رفتار میکنه ابراز ناراحتی میکنه و وقتی هم میره توی دانشگاه به زرین گیر میده که رابطه گذشته‌تون رو از من پنهون کردین. اگر تو دست برمی داشتی اون دیگه بهت نگاه هم نمی‌کرد. دست از سر کایا بردار. زرین میگه بین ما چیزی نیست. دیگه هم تکرار نمی‌کنم. اینقدر منو تحت فشار نذار. ناره میخواد بره به شرکت و با جهان صحبت کنه که توی مراسم حضور داشته باشه. شاهین میگه منم میرسونمت و دم در منتظر میمونم. زرین وقتی از دانشگاه میاد بیرون میبینه که کایا توی ماشین نشسته و گریه میکنه. میشینه توی ماشین و میگه من مسبب شدم. کایا رو بغل میکنه. ایپک از در دانشگاه میاد بیرون و شاهد این صحنه میشه و شروع میکنه به دعوا کردن و میگه من میرم به دمیر میگم. شاید اون بتونه منو درک کنه. همون موقع دمیر میاد دنبال زرین و زرین به ایپک میگه چیزی به دمیر نگو. من دارم در حقت خوبی میکنم وگرنه کایا رو از دست میدی. بعد از رفتن زرین کایا سعی میکنه ایپک رو آروم کنه و ایپک میگه ما باید زودتر ازدواج کنیم. ولی کایا مخالفت میکنه و میگه بهم وقت بده. یه چیزایی سرم اومده که باید هضم کنم. بعد از رفتن کایا ایپک به صداقت زنگ میزنه و میگه میخوام بیام باهاتون صحبت کنم. آلیا به خاطر حرفای سنگین صداقت و رفتارهای جهان از اینکه بره بیمارستان منصرف میشه و میره به شرکت. همون موقع هم ناره میره به شرکت و یکم با کایا بحثشون میشه و بعدم کایا طاقت نمیاره و میبرتش پایین و بوران رو بهش نشون میده. آلیا دوباره جهان رو تحت فشار میذاره که چرا با من اینطوری رفتار میکنی؟ چرا تنها میذاری و صحبت نمیکنی؟ تو گفتی به خاطر من با دنیا در میافتی. هنوزم همینطوریه؟ زود باش بگو. اگر جرأت نداری من میرم. جهان دست آلیا رو میکشه و بغلش میکنه و میگه نرو. همون موقع هم کایا ناره رو با حال بد میاره بالا و آلیا فکر میکنه که ناره به خاطر اینکه توی مراسم اجازه شرکت نداره داره گریه میکنه. به جهان میگه بذاریم بیاد توی مراسم برادرش شرکت کنه. بعد از رفتن آلیا جهان و کایا و ناره میرن توی اتاق و همه چیزو برای ناره تعریف میکنن. ایپک اومده پیش صداقت و میگه کایا نمیخواد ما زود ازدواج کنیم ولی من میخوام سریع عروسی بگیریم و جریان این که برگشته دیده کایا و زرین همدیگر رو بغل کردن و تعریف میکنه. صداقت میگه اگر تو کایا رو دوست داری باید این چیزا رو فراموش کنی. باید بدونی که چجوری با شوهرت برخورد کنی. فردا سالگرد پسرم بورانه.
تو هم با خانوادت میای و شب اینجا صحبت میکنی. وقتی آلیا میخواد رخچرکا رو بده به اومو، بلیت استانبولی که از جیب شوهرش زده بوده بیرون رو میبینه و اونو پیش خودش نگه میداره. اجمل با گل و شیرینی به سراغ ندیم میره و ندیم شروع میکنه به داد بیداد کردن که کی اینو اینجا راه داده، برو بیرون. اجمل میگه یه خورده فکر کن. جهان من و تو رو میخواد به جون هم بندازه. این یه تله است. ما به زودی نوه‌دار میشیم. دیگه کینه و دشمنی رو باید بذاریم کنار و با هم متحد بشیم. ندیم میگه من گول بازیای تو رو نمیخورم. اجمل موقع رفتن به دمیر قول میده که از محموله‌ای که دارن میارن به دمیر سهم بده. وقتی جهان و کایا شب میرسن خونه، آلیا منتظره که راجب اون بلیت سوال بپرسه. ولی میرن سر شام و صداقت دوباره شروع میکنه راجب مراسم و اینکه پدر و مادر ایپک هم اون شب میان و باید کایا زودتر ازدواج کنه صحبت میکنه. جهان به مادرش میگه چه عجله‌ای داری؟ صداقت میگه این هر لحظه ممکنه فکرش جای دیگه ای بره. هر چی زودتر باید این قضیه تموم بشه. کایا صبرش لبریز میشه و از جاش بلند میشه و بشقاب غذا رو پرت میکنه و همه از سر سفره میرن. وقتی اجمل میرسه خونه، شاهین بهش میگه چرا به من خبر ندادی که داری میری با ندیم صحبت کنی؟ نباید مواد مخدر قاچاق کنی. اجمل میگه من هرچی به تو میگم تو همه رو به باد میدی. ما فقط جنس قاچاق میکنیم. دمیر دیگه داماد ماست. باید با هم متحد بشیم. سر عقل بیا. جهان یکم با کایا صحبت میکنه و بعد میره پیش آلیا. آلیا دوباره میخواد بدونه که چی شده که انقدر جهان سرد رفتار میکنه و بلیت استانبول بهش نشون میده و میگه چرا به من گفتی که رفتی سوریه وقتی که رفتی استانبول؟ رفتی استانبول مریم رو ببینی؟ تو رو خدا به من دروغ نگو. جهان اول خندش میگیره، بعد میگه نه اینطوری نیست. راضی شدی؟ از صدای دعواشون دنیز میاد بالا و میگه چرا با هم دعوا میکنی؟ آلیا بچه رو میبره بخوابونه و جهان یکم میره توی بالکن هوا میخوره و وقتی میاد توی اتاقش میبینه که تو کشو عکسش نیست. گردنبند آلیا رو نگاه میکنه و متوجه میشه که عکس رو گذاشته توی گردنبندش. صبح وقتی دنیز رو از دندون پزشکی برمیگردونن، بچه دلش حواس بستنی میکنه و توی مسیر وورگون رو میبینه و میشناسه و میگه مامان من این عمو رو میشناسم. وورگون مجبور میشه بیاد جلو و با آلیا دست بده. جهان میگه قبلا با بوران کار میکرده، الان با من کار میکنه. آلیا ازش سوال میکنه چرا توی تشییع جنازه ندیدمتون؟ کی برگشتین؟ وورگون میگه چند ماهی میشه که برگشتم. مامانم مریض بود. خیلی وقت بود که استانبول بودم. آلیا وقتی میره سر کار بازم از فکر و خیال نمیتونه دست بکشه. به یکی از مریضاش که توی هواپیمایی کار میکنه زنگ میزنه و ازش میخواد که چک کنه که ببینه تو اون تاریخ چه کسایی بلیت پرواز داشتن. دوستش بهش میگه مظفر و قدیر و جهان پرواز داشتن ولی پرواز برگشت نداشتن. وقتی ناره داره آماده میشه که بره بیرون از خونه، شاهین میخواد برسونتش. ناره میگه خودم میرم و شاهینم تعقیبش میکنه. بعدم میره از پشت بوم نگاه میکنه و میبینه که ناره رفت توی شرکت. ندیم به جهان زنگ میزنه و میگه یه مسئله راجع به کایا هست، باید با هم صحبت کنیم. شب توی خونه مراسم گرفتن برای بوران و صداقت هم داره توی اتاق بوران که الان اتاق دنیزه قرآن میخونه. نارو و وورگون بالا سر بوران موندن و اکسیژن خون بوران میاد پایین. بعد از مراسم خانواده ایپک موندن که راجع به عروسی صحبت کنن. کایا میگه الان وقت صحبت کردن راجع به همچین حرفاییه؟ پدر ایپک میگه صداقت خانم پیشنهاد دادن که در موردش صحبت کنیم. وقتی کایا و صداقت با هم بحثشون میشه، پدر ایپک فکر میکنه که کایا میخواد بزنه زیر حرفش. جهان آرومشون میکنه و میگه عروسی برگزار میشه ولی در مورد تاریخش امروز صحبت نمی کنیم. وورگون به جهان زنگ میزنه که حال بوران بد شده و بیا. وقتی دارن میرن آلیا بهشون شک میکنه و تعقیبشون میکنه و شاهینم پشت در شرکت منتظر مونده. آلیا سریع از وسط در خودشو میندازه داخل و قدیر میخواد جلوشو بگیره و باهاش بحثشون میشه و شاهینم اینا رو میشنوه. از پشت در شروع میکنه به داد و بیداد کردن. دکتر میگه اکسیژن خونش اومده بود پایین. ماسکش رو عوض کردیم، راه تنفسم تمیز کردیم. مایع کمکی دادیم و فعلا وضعیتش پایداره. آلیا میره توی زیرزمین و وقتی که میبینه همه جمعن میگه اینجا چه خبره؟ وقتی میره نزدیکتر از دیدن بوران که حالا زنده است خیلی شوکه میشه. مرسی که تا اینجا همراه هم بودین. دوست دارم بدونم کدوم سکانس از این قسمت رو بیشتر دوست داشتین.
تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.